در سلسله موج اخیری از حملات دهشت افغانی در شهرهای مختلف جهان، این بار شهر تهران مورد حملات قرار گرفت. تلویزیون دولتی ایران گزارش داده است که در حمله بر پارلمان این کشور، درگیری میان نیروهای امنیتی و مهاجمان مسلح به تازگی پایان یافت. تلویزیون دولتی ایران تعداد مهاجمان این حمله را 4 نفر گزارش داده بود و گفته است که 3 مهاجم در درگیری با نیروهای امنیتی کشته و 1 مهاجم خود را در داخل امارت پارلمان انفجار داده است. ما اینجا وایساده بودیم، یه دیدیم مامورا را چند نفر گفتن 5 نفر رفته داخل، یه 6 شلیک کردن. ما حتی یکیشون دیدیم از اینجا زدن به قلبشون خورد، همینطوری افتاد زمین. بعد دیدیم اینجا گذاشتن داخل ویلچر، بردنش داخل بیمارستان. رفتم تو بیمارستان، بعد 5 دقیقه 2-3 دقیقه صدای تیراندازی رو شنیدم و بعد دیگه همین شلوغ شد و نیروهای انتظامی اومدن خیابون رو بستن. تا حالا همینطور هست. در یک حمله دیگر مقبره آیت الله روح الله خمینی آماج قرار گرفت. به نقل از تلویزیون دولتی ایران، این حمله نیز از سوی 4 مهاجم با شمول 1 فرد انتحاری انجام یافت. بر اساس گزارش ها در این حمله 1 زن نیز دستگیر شده است. مسئولیت حملات امروز را گروه دولت اسلامی یا داعش پذیرفته است. این نخستین موجی از حملات گروه داعش در ایران می باشد. گروه داعش با نشر 1 پیام در شبکه خبری مرتبط به آن گروه یا اعماق گفته است که جنگجویان دولت اسلامی بر مقبره خمینی و پارلمان ایران در تهران حمله کردند. گروه تندرو داعش که با گروه های طرفدار تهران در سوریه و عراق می جنگد، شیعیان ایران را به دیده مرتدینه که سزاوار کشته شدنند می نگرد. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن.